تیرے چہرے میں وہ جادو ہے تیرے چہرے میں وہ جادو ہے بن قبیلے کے جانباز چپندازو آج ہماری بزکشی کا سالانہ مقابلہ شروع ہو رہا ہے و هوا و ساحات دیدنی کندز سبب شده بود تا آن زمان بر علاوه گردشگران داخلی اتباع خارجی مخصوصا بازیگران سینمایی هم نیز به اینجا بیایند و شوتینگ های فیلم هایشان را در بخش هایی از کندز مثل دشت آبدان و قهوه خانه اجرا نمایند که تهیه بخش های فیلم ده ماتمارای هندی با بازیگری فیروز خان و ماملانی و حضور کندزیان قدیم سند خوب برگفته ماست. هرچند سوژه اصلی این فیلم بستگی به ایده‌های فیلم نام‌نویسان هندی دارد و تهیه آن از سوی بازیگران هندی بر مبنای باورهای فرهنگی اجتماعی جامعه هند ساخته شده است، اما نکات برجسته و قابل تأمل نیز در این فیلم به چشم می‌خورد که بازتاب دهنده فرهنگ و رسوم جامعه ما می‌باشد. از جمله ورزش بزکشی که خاستگاه اصلی یا صفحات شمال افغانستان من جمله ولایت کندز گفته شده است، در این فیلم بخش مهمی را احتوا می‌کند که تیمی بزکشی کندز با لباسهای آبی رنگ خود که نام کندز بر پشت چکمنهای آنان نوشته شده است در این فیلم به چشم میخورد. حدود 46 سال پیش از امروز مرد از مردان کندز در فیلم در ماتمای هندی در دشت آبدان کندز به جای یکی از بازیگران اصلی فیلم نقش بازی کرد. او پهلوان خالق اندرابی است که در نقش دنی در این فیلم به حیث چاپنداز نقش ایفا میکند. پهلوان خالق چاپنداز از اندراب 50 سال بکر 50 سال میشه که در کندز است. همین تاریخ شیادم رفته سه بود زایر خان رایی که با کندز رایی که با کندز سری والی کندز که شیر بی میمان ها رفت سری که میکنه آمد در کندز و حاجی کلستان رئیس بزکشی بود بود در میدان یعودان دیگر من با عیش دنی لقاب دنی به سری من رو نسته در فلم یه فلم مهم است مکار کرد فلم بیوالی دنی از آره هندوستان یکی خیلی فیروسان بود دیگه بچه فلم بود او وهمامالینی دختری فلم بود دنی از آره مامور کب کتیشان او هم فلم بود دیگه اینمی سه نفر ایجا مده و یک نفر بیادری فیروسان میگن نامش فراموش کردم بیادری فیروسان میگن دیگه کسی نبود دیگه همین دخترهای کتیشان بود از کابل بود و از اینجا بود این فلم ها در دشت آبدان ثبت شده در کجا ثبت شده بیست؟ فقط از اینجا که میبری یعنی که رولایی که در دشت میبری دستی راست افتاو برآمده این از اینمی میدانی نمیشه همین جوی شیر میگه چی میگه رو بری یکی پیش سرک بله در قواخانه میشه سری کرد در باده سالنگ رفتن اینا موترشان به فرم چپه شد بازمار اینا بسیار سخت شد که بریم به نیستان اونا در خط نوشته است بریم دیما با توی یک چیزی بودم اونجا مرا میبودم من نرفتم مر چی کردم من نرفتم با تخر نوشته کرد که ما گفتیم نرفت یارب انشالله که یا 46 باشه یا 47 جنگی که در آن زمان در روزهای جشن نوروز، جشن دهقان و دیگر روزهای رخصتی عمومی به عنوان سرگرمی بین مردم رواج داشته است، در این فیلم به نمایش گذاشته شده است. صنعت آهنگری نیز در گوشه این فیلم به چشم می‌خورد که بادم نمودن شعله آتش را فروزان نگه می‌دارند. در این فیلم رباب نواز مشهور کندوزی رباب می‌نوازد و یکی از کمدین های کندوزیان عصر به نام منام نیز با حرکات و جست های مخصوص خود بر بالای شتر در دشت آبدان صحنه آرایی می کند. نکته بسیار مهم دیگر این فیلم که در دشت آبدان و قهوه خانه کندوز در آن عصر به صد رسیده است استفاده از موزیک کاملا وطنی ماست.